امام حاضر من. سلام عزیز خدا، سلام عزیز خدا، سلام امید جهان، سلام قریب ترین، سلام امام زمان، سلام آقا جان خدا کنه من مال تو باشم، با یه نگاهت حاجت رواشم. بیچاره اون دل که مال تو نیست، حاجت من جز وصال تو. سلام عزیز خدا، سلام امید جهان، سلام قریب ترین، سلام امام زمان. آقا همیشه خودت برام دعا میکنه، امام حاضر من، تو بگو منو نگاه میکنه، منو نگاه میکنه. میترسم از این عمرای کوتاه، دلتنگتم یا بقیت الله، میون گریه از خدا میخوام، خدایا من رو ببخش به آقا.